با سلام از استودیوی مرکزی رادیو آزادی در پراگ. دوستان عزیز، در چند دقیقه دیگر شما رو با خبرهای اخیر تاجیکستان و جهان آشنا میکنیم. امروز 1 دکبر است و نخست میبینیم که اطراف کدام موضوعها صحبت خواهیم داشت. در روسیه باز دو بازاری که مکان کاری مهاجران تاجیک بود سوخت گفته می شود. احتمالاً یکی از این بازارها برقصدانه آتش زده شده است. در روز جهانی مبارزه با ویژ اسپید طبیبان تاجیک تاکید میکنند که گرفتاری به این بیماری پایان زندگی نیست. 20 کس اگر مراجعت کنم میتونه با این دام یک از مثلا ویژ باشد، اینفکسیون قبیلگی باشد. یکی با ما کمک میرسونه، یاردم میرسونه که مثلا گوداگدار شوند. و نیروهای امنیتی قرقیزستان جنگ با فحشا را از نشر عکس و نامناسب تنفروشان و مشتریان خدمات آنها آغاز نمودند. که کفالت می‌دهد که بعدی به این طرز در تمام کشور نشان دادن کسی از آنها به خودکشی دست نمیزند. شام دیروز یکی از بزرگترین بازارهای ولایت رستاوی لبیدان و محل کاری صدها مهاجر تاجیک به کامی آتش رفت. سوختار بیش از 9 ساعت ادامه کرده علنگه مساحتی تا 4000 متر مربع را فرا گرفت. یکی از کاربران رادیو آزادی با فرستادن نوار از مکان حادثه گفت در این بازار مهاجران زیادی تاجیک از حساب فروش لباسواری و مردکاری روزگارشان را پیش می بردند. در نوارها نیز دیده می شود که تاجران تلاش دارند مالهایشان را از دکانهایشان نجات بدهند. یکی از فرضیه ها این است که بازار برقصدانه آتش زده شده است. حجم خسارات رسیده از آن هنوز اعلان نشده است. در همین حال امروز در بازار صدوات از کلانترین بازار مسکو که 9500 دکان دارد نیز سوختار سر زد. سفارت تاجیکستان در مسکو میگوید در این آتش سوزی شهروندان تاجیکستان آسیب ندیدند اما مالهایشان نابود شد. ماه ایون امسال هم در این بازار دهها دکان به کامی آتش رفته و چندین نفر مجروح شده بودند. در تاجیکستان شماره گرفتاران ویروسی نارسایی مسئولیت بدن یا ویژ اسپید در حال افزایش است. همزمان با این حالتهای تبعیض گرفتاران این بیماری در خانواده و در میان ساکنان زیاد مشاهده می شود. پزشکان میگویند گرفتاری به این ویروس به معنی حکم مرگ نیست و در صورت تبابت سری وقتی بیماران سالهای زیاد زندگی می کنند. در روز جهانی مبارزه با این بیماری که هر سال 1 دکبر از آن یاد می شود، اسکندر فیروز و امیر ایسویف در این باره گزارش آماده کردند. این زن از شوهرش که در روسیه مهاجر بود ویروس نارسایی مسئولیت بدن یا ویژ اسپید گرفته است. تنها هنگام تولد طفل دوم آشکار شد که بیمار است. شوهرش 7 سال قبل فوتید و خویشاوندان همسرش دعوا دارند که او با این مریضی به منزل همسر مرحومش حق ندارد. فهمیدم دیگه در نظرم حیات هیچی بود، زندگی وابشه دیگه معنی نداشت. فقط فکر میکردم که من امروزم پگایم باشم و میمیرم، به همینم دیگه در حیات من نیستم. گرفتاران ویژ اسپید بیشتر از پایمال شدن حقوق خود شکایت میکنند. تا حال تمام کارهای فهماندهی جامعه را به سطح نرساندند که داند سرایت آن تنها با رابطه جنسی و توسط خون رخ داده میتواند. مهرانگیز مکرمشویوا پزشک بیماری‌های زنانه یک واکنش را به چنین حالت یادآوری می‌شود. دخترکی بود با معلومات طبی ولی وقتی در وی این بیماری آشکار شد همان لحظه اویلش پاش خورد. بیماریش را در تولدخانه آشکار کردند و شوهرش طلاقش را داده است. شمس‌الدین شریفов پزشک درمانگاه خصوصی نسل میگوید اطرافیان با آگاهی یافتن از بیماری شخصی از او کناره‌جویی میکنند. اگر 20 کس اگر مراجعت کنم میتونه با این دام یک از مثلا ویژ باشد، اینفکسیون قبیلگی باشد. یکی با ما کمک میرسونه، یاردم میرسونه که مثلا گوداگدار شوند. اما این هم گفته می شود که بیماران با وجود کمک های طبی و روانی از واکنش نزدیکان و جامعه رسما شکایت نمی کنند. عزت‌الله یعقوب مسئول مرکز جمهوری مبارزه با بیماری نارسایی مسئولیت آدم میگوید قانون همه گونه تبعیض نسبت چنین بیماران را منع میکند. این زمان یگان شخصی با وینیمی و زندگی کننده برای پامال کردن حقوق و آزادی‌های خود اینچنین مناسبت دغلانه از جانب متخصصان ساحه تندرستی به درگاه ما
برای عرض کردن یا اینکه به وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان مراجعت وارد نگردیده است. وزیر تندرستی و حفظ اجتماعی تاجیکستان جمالالدین عبدالله‌زاده از افزایش گرفتاران کمبود مسئولیت اظهار نگرانی کرده بود. ҳоло дар тоҷикистон 11311 бемори гирифтори вируси норасоии масмумияти бадан ба қайд гирифта шуданд. дар 6 моҳаи аввали соли 2023 479,000 ташхиси сокинон анҷом дода шуд ва аз миёни ин афрод 587 мавриди нави гирифторӣ ба ин беморӣ ошкор шуд. ин рақам дар муқоиса бо ҳамин давраи соли гузашта 29 маврид бештар аст. дар ин миён 1067 кӯдаку навраси то 18 сола низ дар тоҷикистон бо ин беморӣ ба қайд гирифта шудааст. ҳамаи беморон ба табобат фаро гирифта шудаанд. дар сурати табобати дуруст ҳатто занони ҳомила фарзанди солим таваллуд мекунанд. 2953 зани ба балоғат расидаи тоҷикистонӣ гирифтори ин беморӣ ҳастанд. қонунгузории тоҷикистон табобати ин беморон аз ҷумлаи муҳоҷирон ва нафарони бидуни шаҳрвандиро низ ройгон эълон кардааст. вале беморон ва наздикони онҳо гоҳе аз камбуди доруву дармон ва таваҷҷӯҳи пизишкон шикоят мекунанд. барномаи ахбори озодиро бо гузориши аз Афғонистон идома медиҳем. заминларзаи моҳи гузашта дар ғарби Афғонистон ки ҳаёти садҳо нафарро аз байн бурд, масҷиди бостонии ин шаҳрро низ ҷидан такон дода ба ин бинои таърихӣ зарар расонд. аммо бостоншиносон мегӯянд ин масҷид аз беаҳамиятии толибон зиёни бештар дидааст. кавмарсиятто мавзӯъро идома медиҳад. دیوار و مناره های مسجد قدیمی که از عصر 12 در هرات افغانستان باقی مانده است شکاف پیدا کردند. نوشته های تاریخی آن بر اثر زمین لرزه ماه اکتبر امسال فرو ریخت. به یادگاری باستانی قبل از زمین لرزه 6.3 درجه‌ای در هرات که جان بیش از 1000 نفر را گرفت اعتنا دادن نمیشد. حالا ویرانی ها در این یادگاری تاریخی بیشتر دیده می شوند و طالبان برای نگهداری آن هیچ توجه ندارد. طالبان نه فهمی از ارزش‌های آبیده‌های تاریخی و فرهنگی دارند و نه هم تعهد لازم برای نگهداشت این آثار. همچنان هزینه و بودجه لازم در اختیار طالبان قرار ندارد و کارکنان فنی که بتوانند در راستای حفظ و مراقبت آثار باستانی و آبیده‌های تاریخی کاری را انجام دهند. مسجد تاریخی هرات در سال 1417 برای عبادت از جانب ملکه گوهرشاد همسر شاهرخ شاه از سلاله تیموریان بنیاد شده است. این مسجد همچون یادگاری تاریخی در رویخط یونسکو ثبت شده. از زمانی که گروه طالبان در سال 2021 به سر قدرت آمد در افغانستان کم بضاعت افزایش یافته است و این گروه هیچ تلاش برای حفظ یادگاری های تاریخی ندارد. سازمان های بین المللی بارها از طالبان خواستند که برای حفظ آثار باستانی در افغانستان تلاش کنند و نگذارند که جنگجویانشان یادگاری های تاریخی را ویران کنند. رو می‌آوریم با موضوع دیگر. رئیس کمیته دولتی امنیت ملی قرقیزستان روز 30 نوامبر گفت تصمیم دارد تا روز 1 دکبر همه فاحشه‌خانه ها را آشکار نموده و بندد. او این مسئولیت را بر دوش حکومت‌های محلی و مقامات حفظی حقوق قرقیزستان گذاشت. توشیو گفت در صورت اجرا نکردن این سپارش منصبداران از وظیفه آزاد خواهند شد. ضمناً چند روز پیش این نهاد عکس و معلومات شخصی تقریباً 100 دختر کارمند تجارت فحش را نشر کرد که باعث نگرانی حامیان حقوق گردید. ادامه در گزارش زرنگیز نوروز.
نیروهای امنیتی از این پیشتر نیز عکس و نوارها را از جریان ریدهایشان از فاحشه‌خانه‌ها نشر می‌کردند، اما در همه آنها چهره کارمندان تجارتی فحشا را می‌پوشاندند. این دفعه روی دختران نه تنها باز گذاشته شده بلکه برخی از آنها در نزد دوربین نواربرداری شناسنامه‌های خود را با معلومات شخصیشان نشان می‌دادند. برخی دیگر در دست نوشتجات با نام و نسب، سراغه و رقم تلفن داشتند. چندی از دختران معلومات شخصی پدر و مادرشان را نوشته بودند. در خدمات مخصوص گفتند از این اقدام با هدفهای پیشگیری کننده استفاده شده است. کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری قرقیزستان با مقصد راه اندازی چاره‌های پیشگیری کننده نسبت شخصانی که قصد تشکیل کردن یا مشغول شدن به چنین فعالیت غیر قانونی را دارند، عکس‌های صاحبان فاحشه‌خانه‌های بازداشت شده و دخترانی در آن کار و فعالیت داشته را نشر می‌کنند. در مجموع طوری که در بیانیه کمیته دولتی امنیت ملی خبر داده می شود، در جریان یک رید 3 روزه در بیشکک و ولایت چوی نیروهای امنیتی 20 فاحشه‌خانه را آشکار کردند. در پی آن 137 زن و دختری تنفروش و 17 نفر برای تشکیل فاحشه‌خانه ها دستگیر شدند. برخی از آنها دانشجویان مکاتب عالی بودند. در یکی از عکس‌های نشر شده ساکن بیشکک جیانش را شناخت. او راضی شد که درباره آنچه که حالا از سرشان می‌گذرد بدون افشای نامش صحبت کند. چرا عکس‌های این دختران را نمایش دادند؟ من نمی‌فهمم. مگر این ممکن است؟ اکثر این دختران از زندگی خوبشان آنجا نرفته‌اند. بعضی‌ها در غلامی جنسی نگاه داشته می‌شوند. در بین آنها دختران معیوب نیز هستند. حالا آنها چگونه زندگی خواهند کرد؟ نزدیکانشان باید چیکار کنند؟ حامیان حقوق انسان از امنیت این زنان نگرانند. به گفته آنها کمیته دولتی امنیت ملی با نشر آشکارای چهره حقوق آنها را دغلانه پایمال کرده است. کی کفالت می‌دهد که بعدی به این طرز در تمام کشور نشان دادن کسی از آنها به خودکشی دست نمیزند؟ معلوم است که آنها را مجبور کردند. وادار نمودند تا نویسند مادرشان کیست، پدرشان کیست، رقم تلفنشان چند است، کی برای امنیت آنها مسئول است. این ویرانکنی معلومات شخصی است. سابق رئیس پژوهشگاه وکالتدار اید به حقوق انسان عطیر عبدالرحمت و از کمیته دولتی امنیت ملی دعوت دارد که از این تجربه که صدها عائله را به هم میزند دست بکشد. فعال شهروندی مولان اسکربیکوف نیز از این فکر جانبداری میکند. او در گذشته معاون رئیس یکی از نواحی بیشکک بود. به اعتقاد این فعال باید نه چهره کارمندان فحشا بلکه صاحبان چنین مکانها را به مردم نشان داد. یک قطار ماده‌ها و قانون‌ها ویران کرده شدند. این یک اصول سربسته است. جامعه و دولت باید به آنها کمک و پشتیبانی کنند و مشکلاتشان را حل نمایند، نه اینکه آنها را محکوم و تحقیر کنند. طبق معلومات گوناگون ریاست کارهای داخلی مرکزی و وزارت کارهای داخلی، هر روز در بیشکک تا 3000 تن فروش به نقطه ها می روند. در همین حال قبلا در رسانه‌های قرقیزی بارها معلومات منتشر شده بود که حامیان حقوق بشر گفته بودند کارمندان تجارت فحشا از جانب خود پلیس حمایت می شوند. چند رسانه قرقیزستان خبر داد که رهبر کمیته دولتی امنیت ملی این کشور قمچیبک توشیف به تاجیکستان پرواز کرده است. دست کم 2 رسانه با تکیه به نوشته رئیس تلویزیون رژیون اوتکورگیب رحمانوف در شبکه‌های اجتماعی میگویند توشیف که همزمان معاون رئیس کابینه وزیران حکومت قرقیزستان است برای اشتراک در جلسه‌های علامتگذاری مرز دو کشور به تاجیکستان رفته است. مقامات قرقیزستان و تاجیکستان هنوز در این باره خبری نشر نمی‌کنند. رحمانوف گفته است از روی اطلاع او در جریان این سفر قرار است ملاقات اوید به موضوع علامتگذاری مرز دولتی برپا شود. تاجیکستان با قرقیزستان 970-980 کیلومتر سرحد دارد و تا این دم زیاده از 600 کیلومتری آن معین شده است. و بینندگان عزیز در همین جا نشر نوبتی برنامه را خلاصه میکنیم. سپاس که تا این لحظه ها با ما بودید. خبرهای از این بیشتر و چون همیشه میتوانید از سامانه رادیو آزادی و صفحه های ما در فیسبوک و اینستاگرام، تیک تاک و تلگرام و یوتیوب ادناکلاسنیکی پیدا کنید. خود را احتیاط کنید و خدا نگهدار هر یک شما.